امشب در 24 زنده از ژنو، پیشرفت نسبی و باقی ماندن اختلافات جدی در مذاکرات ایران و آمریکا. رویترز به نقل از مقامات آمریکایی گفته تهران تا 2 هفته پیشنهادهای مفصلی ارائه میده. ایالات متحده اما به اعزام تجهیزات تازه به منطقه ادامه میده. رجزخانی علی خامنه‌ای برای ارتش آمریکا همزمان با مذاکرات. رهبر جمهوری اسلامی میگه قوی‌ترین ارتش هم شاید چنان سیلی بخوره که نتونه از جا بلند شه. و اعتراض فعالان مدنی به حضور مقامات جمهوری اسلامی در شورای حقوق بشر سازمان ملل اینجا در ژنو. مسیح علی نژاد میگه این توهین بزرگ به آزادی خواهان جهانه. از ژنو سوئیس این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام به شما از ژنو سوئیس، جایی که دور دوم مذاکرات غیر مستقیم ایران و آمریکا ساعتی پیش اینجا به پایان رسید و بنابر بعضی گزارش‌ها پیشرفتی نسبی در این گفتگوها حاصل شده، اما اختلافات جدی و جزئیات زیادی باقی مونده. بعد از پایان مذاکرات عباس عراقچی در نشستی خبری گفت زمان دور بعدی مشخص نشده و قرار شده دو طرف روی متن‌های توافق احتمالی کار کنند. ایران همواره استراتژی روشنی را دنبال کرده. استفاده صلح‌آمیز از انرژی هسته‌ای همراه با آمادگی کامل برای رفع هر گونه نگرانی درباره ماهیت برنامه هسته‌ای خود و تضمین اینکه این برنامه صرفاً صلح‌آمیز باقی بماند. ایران دقیقاً بر همین پایه وارد مذاکرات هسته‌ای شد و تا امروز هم با جدیت به آن ادامه داده است. مرور روند این مذاکرات خود بهترین گواه است. جمهوری اسلامی ایران بارها و بارها تاکید کرده که نه به دنبال ساخت سلاح هسته‌ای است و نه قصد دستیابی به آن را دارد. چنین سلاحی هیچ جایی در دکترین امنیت ملی ایران ندارد. برغم تعهد روشن ایران به دیپلماسی و مذاکره با حسن نیت، رفتار برخی کشورهای غربی و ویژه آمریکا اعتبار کلی فرایند مذاکرات را به شدت زیر سوال برده. خروج یکجانبه آمریکا از برجام که نقض آشکار توافق مورد تایید جامعه بین المللی بود، ضربه عمیق به اعتماد متقابل و پایداری تعهدات چندجانبه وارد کرد. اینجا مقابل مقر سازمان ملل متحد در ژنو همکارم احمد صمدی به ما پیوسته. احمد، تو یک موقعیت استثنایی داری، شاید کمتر خبرنگار ایرانی باشه که اینقدر با جزئیات بدونه که نحوه فکر کردن هیئت ایرانی چطوره، مخصوصا در مأموریت‌های این چنینی. در بین خطوط حرفای عراقچی رو وقتی میشنیدی، زبان بدن او رو وقتی میدیدی، ترجمه چه هست به نظرت؟ آیا واقعا اونطور که میگن نزدیک شدن یا اختلافات واقعا جدیه؟ به واقعیتش اینه که وقتی دیپلمات‌ها میان در چنین نشست‌های شرکت میکنن، از جلسه که بیرون میان 2 تا چهره دارن. یه چهره هست برای رسانه‌ها، برای مخاطبان خودشون در کشورهاشون، و یه چهره هم دارن که در واقع میبرن برای اتاق‌های فکر خودشون و برای مقام‌های بالاتر از خودشون، برای اونها رو ارائه میدن. یعنی محتوایی که از اتاق میاد بیرون، اون چیزی که ارائه میشه در آشکارا متفاوت است با اون چیزی که برده میشه برای تجزیه تحلیل و یا تصمیم گیری. این برای همه هیئت‌ها هست. یعنی شما اگه با آقای ویتکاف هم الان بری صحبت بکنی، آقای ویتکاف میگه جلسه خیلی خوب بود، سازنده بود، که قبلا این اتفاق افتاده برای ما، دیدیم که. اما وقتی میان و بعضی موقع‌ها یکی مثل عباس عراقچی که الان کشور به حال تحت فشار هست، اینطور نیستش که الان جمهوری اسلامی از موضع قدرت نیست، و وقتی صحبت میکنه شما میتونید از لابلای سطور حرفاش بفهمید که در واقع چه اتفاقی در این اتاق‌ها امروز افتاده. اون چیزی که من متوجه شدم، این جلسه‌ای که امروز برگزار شد با اون چیزی که در جلسه قبلی برگزار شد تفاوت چندانی نداشته. شاید مثلا یه مرحله پیشرفت داشته باشن. وقتی عباس عراقچی میگه که ما درباره اصول راهنما به توافق رسیدیم و در ادامه حرفاش میگه که ما نقشه راه نداریم، این نمیتونیم باور کنیم بگیم که بله اتفاقات خیلی خوبی افتاده و قرار هستش که برن و مثلا راجع به یه موضوعات مهمی صحبت بکنن. این اتفاق نیفتاده. اون چیزی که مشخصه اختلافات انقدر زیاد هست، هیئت‌ها با برگه‌ای رفتن از اینجا بیرون، احتمالاً که در اون موارد و بندهای فراوانی هستش که نسبت اون اختلاف دارن. اختلافات رو سکوت میکنن، راجبش میبرن داخل، راجب اون نکات کوچیکی که احتمالاً راجبش توافق دارن میان جلوی دوربینا صحبت میکنن. بنابراین من فکر میکنم اون چیزی که امروز اتفاق افتاد در واقع نمیتونیم بگیم یه قدم به سمت جلو بوده. هنوز اینا نمیدونن که باید چه متنی بنویسن.
آقای ترامپ فراموش نکنیم 1 ماه فرصت داده، از اون 1 ماه 1 هفتهش گذشته. آقای ترامپ شوخی نمیکنه با اینه و وارد هیچ مذاکره طولانی مدتی نخواهد شد. اعلام کرده، دفعات قبل هم همینطور بود. اگه خاطرت باشه توی مذاکراتی که قبلا در ایتالیا و مسقط برگزار میشد، آقای ترامپ گفت 2 ماه و 61 روز هم 61 روز دقیقاً حمله کرد و اصلا اجازه نداد که دیگه بخوام برن مرحله بعدی و بخوام مذاکرات رو ادامه. اینجا هم همین اتفاق خواهد افتاد. به نظر من علی خامنه‌ای و تیمی که گذاشته داره اینجا این مذاکرات رو میکنن دارن زمان رو از دست میدن. بهتره که برن یه فکری بکنن برای اینکه آوردن پیشنهاداتی که هیچ ارزشی نداره. شما بیای مثلا بگی که آقای ترامپ بیا در زمینه نفت و معادن من سرمایه گذاری کن. این دقیقاً کپی چیزیه که آقای ترامپ توی اوکراین و توی ونزوئلا کار کرده، ولی در مورد شما کارکرد نخواهد داشت. این یه کپی کاریه که کسانی که نشستن در شورای امنیت ملی و مشاوران اونها دارن بهشون مشاوره میدن و فکر کنیم که آقای ترامپ بگه که اوکی من میام راجع به نفت شما سرمایه گذاری میکنم. آیا حاضری که من نفت شما رو به چین اجازه ندم بفروشی؟ پس من نفت ایران به اسرائیل میفروشم، چون در اختیار منه دیگه. پس شما نمیتونید. و این هم فکر کنیم آیا علی خامنه‌ای اجازه میده آمریکا وارد ایران بشه و بخواد در ایران سرمایه گذاری بکنه؟ ورود ایالات متحده و آقای ترامپ به ایران برای سرمایه گذاری در نفت و معادن یعنی که تمام مظاهری که اینا باهاش مشکل دارن باید باهاش مخالفت کنن، بعد اجازه بدن بیاد دیگه، بدن که وارد ایران بشه. مثلا فکر کنین مکدونالد میاد و تمام چیزهای دیگه. و به این ترتیب من فکر نمی‌کنم این پیشنهاداتی که داره مطرح میشه هم در زمینه اقتصادی و هم در زمینه سیاسی کارساز باشه. ضمن اینکه فکر میکنم اون خبری که ما داشتیم قبلا و اینکه علی خامنه‌ای گفته برید مذاکره بکنید و مسئول پزشکان امروز میگه که با اذن رهبری هست، درسته. علی خامنه‌ای فقط میخواد عباس عراقچی بره مذاکره بکنه، کشش بده به قول خودش، و این مذاکرات توافقی نخواهد کرد عباس عراقچی، چون اینو علی خامنه‌ای بهش گفته و من فکر نمی‌کنم که اتفاقی بیفته و ما باید منتظر مراحل بعدی باشیم که آقای ترامپ گفته. آقای ترامپ این ساعت شنی رو برگردونده و 1 هفته از اون شنا رفته و بعد منتظر 3 هفته بعدی باشیم. ممنونم از تو همکارم احمد صمدی روبروی مقر اروپایی سازمان ملل متحد اینجا در ژنو سوئیس. همزمان با این مذاکرات در ژنو داده‌های ردیابی پروازهای عمومی نشون میده ارتش آمریکا در 24 ساعت گذشته 10 جنگنده شامل F-35, F-22 و F-16 رو به خاورمیانه منتقل کرده. همزمان بنابر گزارش‌های منتشر شده یک مقام آمریکایی گفته ایران ظرف 2 هفته آینده با پیشنهادهای دقیقی برای رفع برخی از اختلافات موجود در مواضع طرفین برمیگرده. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه به ما پیوسته. سمیرا، احمد هم اشاره کرد پیچیدگی‌ها زیاد هست و جزئیات کم. چه می‌دونیم در مورد تحولات دیپلماتیک و تحولات نظامی؟ بسیار فضا گل‌آلود هست، یا به قول آمریکایی‌ها مرکی. خیلی سخته که بشه ببینیم چه اتفاقی داره میفته. از یک طرف ما تحولات نظامی رو داریم. یک مقام آمریکایی به خبرگزاری اکسیوس گفته، این رو منابع عمومی هم به ما نشون میدن که در 24 ساعت گذشته بیش از 50 فروند F-15, F-22, F-35 وارد منطقه شده. این بسیار قابل توجه هست در عدد و رقم و اضافه میشه بر آن چیزهایی که آقای ترامپ در بیش از 1 ماه گذشته وارد منطقه کرده. این رو داریم، ولی از طرف دیگه بحث ژنو هم هست که اونجا هم اخباری که میاد بیرون بسیار متناقض هست. کل گفتگو 3 ساعت طول کشیده، برخلاف اون 8 ساعتی که ما در مسقط شاهدش بودیم و بعد زمان اعلام پایان مذاکرات هم در خور توجه بود. طرف آمریکایی گفته بود مذاکرات تمام شده. خبرنگاری که اخبار آمریکا رو پوشش میده میگفت مذاکرات تمام شده. از اون طرف ایران میگفت نه ما نمیدونیم، هنوز مذاکرات انگار ادامه داره. این دست اخبار بود و بعد سمت ایرانی بود که آمد یک مقدار جزئیات منتشر کرد، عراقچی آمد صحبت کرد و طول کشید تا سمت آمریکایی بخواد واکنش خودش رو نشون بده. اون چیزی که الان احمد بهش اشاره میکنه راجع به رسیدن به اهداف مشترک، گفت که اینها راجع به اهداف مشترکشون با هم به توافق رسیدن. طرف عمانی آقای بوسعیدی وزیر خارجه عمان آمده در توییتر راجع به این مذاکرات، میدونیم میانجی هست عمان دیگه، آمده راجع به مذاکرات مطلبی رو منتشر کرده که از قضا میگه که اینها دارن به سمت پیدا کردن اهداف مشترک میرند. یعنی ما اگه راجع به پیشرفت داریم حرف میزنیم، پیشرفت به سمت اینکه ما بیایم ببینیم بالاخره سر
برای چی ما یک هدف مشترک داریم. تنها در بحث هسته‌ای و یا حالا بحث موشکی در اون اند گیم، اون چیزی که نهایتاً آمریکا میخواد و اون چیزی که نهایتاً جمهوری اسلامی میخواد، اون هدف غایی کاملا با هم متناقض هست، با هم متفاوته و به خاطر همین هم ما الان امروز اینجا ایستادیم. یک جنگ 12 روزه داشتیم و دهها مذاکرات بی‌نتیجه رو داشتیم. این اون نکته است که بسیار مهمه. از سمت عمانی ها این نکته بهش اشاره شده، اما در مجموع به این فضای گلالود اشاره کردم. ما فکر میکنیم که دو طرف قراره برن متن بنویسن. تا اونجایی که من از گزارش‌های آمریکایی ها، اسرائیلی ها متوجه شدم و از صحبت‌های عراقچی که کامل گوش کردم، این طرف ایرانی هست که گفته من یک متن رو تهیه میکنم و در عرض 2 هفته هم این متن رو میارم و در این 2 هفته هم قراره پیغام و پسخاب رسانی بکنه با ویتکاف که بگن الان به کجا رسیدن. به نظر میرسه که جمهوری اسلامی یک مجموعه پیشنهادات به ایالات متحده داده، اونها بعدشون نیومده، خوششون اومده، قرار شده بره اینها رو روی کاغذ بیاره، بنویسه و 2 هفته بعد بیاره این رو ارائه بده. این برداشتی است که من از اخباری که در این 1-2 ساعت آمده داشتم و در مجموع یک نکته دیگر راجع به اون بحث 2 هفته اشاره بکنم که یک مقدار یک چیز عجیبی رو هم در ذهن زنده میکنه. این 2 هفته در زبان و ادبیات آقای ترامپ خیلی معروفه. اتفاقا شاید برخی دیده باشن که یکی از این لیت نایت شوهای آمریکایی آمده بود، این رو یک ویدیو ادیت کرده بود ازش، که هر وقت آقای ترامپ میخواست که یک چیزی رو به الکی یک زمانی اعلام بکنه از اصطلاح 2 هفته استفاده میکنه. این نکته مهمیه. در رابطه با جنگ 12 روزه هم همینو گفت ما 2 هفته به جمهوری اسلامی وقت دادیم، 3 روز بعد حمله و اون عملیات چکش نیمه شب رو انجام داد. الان ما داریم این 2 هفته رو از سمت آمریکایی‌ها میشنویم. این یک مقدار میتونه برای ما داستان رو بغرنج‌تر از اون چیزی که هست بکنه. همین امروز آقای ترامپ 3 تا برنامه داره، انتظار میرفت که ازش بشنویم. قطعا خبرنگاران راجع به مذاکرات ازش میپرسیدن، ولی هر 3 برنامه تا الان به روی رسانه‌ها بسته است. در نتیجه احتمال میره که از اون صحبتی نیاد و اینجا در واشنگتن هم فرداد این رو خلاصه بگم، بسیار باز فضا همون گلالود که میگم. یک شخصی مثل دنیس راس که مدت‌های مدید همراه با دموکرات‌ها در سیاست خارجه کار می‌کرده، بسیار آشناست با منطقه، این بحث رو الان باور کرده که جمهوری اسلامی حاضره برای اینکه تمامی تحریم‌ها برداشته بشه 2-3 سال غنی‌سازی رو متوقف بکنه و او الان این صحبت رو داره در توییتر می‌نویسه و چنین چیزی رو اینجا احتمالاً از افراد در تینک تانک‌های مختلف در واشنگتن شنیده که بسیار عجیبه که چنین چیزی رو او باور کرده باشه که آقای ترامپ بیاد تمامی تحریم ها رو برای 2-3 سال توقف غنی‌سازی بخواد اونها رو لغو بکنه. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی هم از واشنگتن به ما پیوسته. خانم برادوس، وقتی حرفای مقامات آمریکایی و ایرانی رو در مجامع عمومی گوش میدیم، به نظر میسه که در 2 دنیای کاملا موازی حرکت میکنن. آمریکایی‌ها درخواستای بسیار حداکثری دارن و طرف جمهوری اسلامی هم به نظر انعطاف چندانی حتی در زمینه هسته‌ای حاضر نیست نشون بده. ولی وقتی که از مسقط، وقتی که اینجا از ژنو از مذاکرات بیرون میان، دست کم طرف ایرانی چنین تصویری رو منعکس میکنه که پیشرفت‌های حاصل شده. یا در اون اتاق‌های پشت درهای بسته آمریکایی‌ها خیلی دارن سهم میگیرن یا ایرانی‌ها خیلی دارن امتیاز میدن، یا واقعا دارن به گمانم به ما چیزی غیر از واقعیت رو میگن. وگرنه چطور ممکنه اینقدر تصویری متفاوت باشه در بیرون و داخل جلسات؟ به نظر من چیزی که الان هست، هر 3 تا اکتر، یعنی هم جمهوری اسلامی، هم آمریکا، هم عمان، دارن میگم خب مثبت بوده، پروگرسی بوده، پیشرفتی در این مذاکرات بوده و این رو باید 2 هفته دیگه، به نظر این 2 هفته بعد از این 2 هفته سومین نشستشون شاید نتیجه نهایی رو به ما خواهد داد که یا به طرف یک توافق خواهند رفت یا یک جنگ که من اون رو جنگ محدود میدونم خواهند رفت. ولی یک موضوعی هست که به من میگه که جمهوری اسلامی داره هر جوری هست سعی میکنه به توافق برسه و اون رو میشه از سخنان امروز خامنه‌ای به نظرم دید. خامنه‌ای وقتی که میاد چنین تون صحبت میکنه ولی در حرفاش یک حرف کلیدی وجود داره. وقتی میگه منی که با کسی مثل یزید توافق نخواهم کرد، اون دوباره اون منی رو که در اینجا به نظر من نکته های اهمیتی داره ایجاد میکنه و میگه، یعنی دوباره خودش رو کنار میکشه از اون مسئولیتی که اگر توافقی صورت بگیره این من نیستم، چون من با یزید کنار نمیام، پس یک گروه دیگری دوباره توافقی شده، حالا ببینیم چه خواهد شد. یعنی اگر برداشت شما از سخنان خامنه‌ای و اون چراغ سبزی که برای گفتگوها به لاریجانی داد که لاریجانی رو فرستاد به عمان که بیا توافق بکنه،
اگر توافقی باشه اینجاست میشه تفسیر کرد که به این مرحله رسیدن. ولی اگر در از این 2 هفته‌ای که هست چیزی که ترامپ میخواد واضحه، اگر ترامپ به اون چیزی که میخواد در این گفتگو و در این توافق نرسه که یکی از همون موضوعاتی که تمام این نیروهای نظامی که اونجا جمع کرده برای اینکه بتونه یک حمله رو انجام بده، به نظر من اینجا اگر توافقی هم صورت بگیره موضوع در مورد این نیست که بخوان تحریم ها رو روی جمهوری اسلامی بردارن، چون ما در مورد تحریم هایی که جمهوری اسلامی داره سعی میکنه اینجوری به مخاطبش اینو پیامو بفرسته که من توافق میکنم چون که قرار تحریم ها برداشته بشه، ولی الان موقعیت جمهوری اسلامی در اینه که توافق بکنه به خاطر اینکه تهدید حمله‌ای که هر لحظه ممکن صورت بگیره تهدید اون حمله رو کم بکنه. پس در اون موقعیتی نیست که برای آمریکا شرط و شروط بذاره و بگه بر این شرط من توافق خواهم کرد. برای همین هم از در یک موقعیت قرار داره که یا باید تسلیم بشه، تسلیمی روی میز گفتگو. و چرا این کلمه تسلیم رو استفاده میکنم؟ این تسلیم که جمهوری اسلامی باید روی میز گفتگو انجام بده ممکنه باعث بشه که جمهوری اسلامی بره به طرف اون جنگی که من بهش میگم محدود، به اون طرف اون جنگ بره و اونجاست که سناریوها فرق میکنه و آینده خامنه‌ای و جمهوری اسلامی فرق خواهد کرد. این 2 هفته و آخر این 2 هفته سومین نشست این رو برای ما کاملا واضح خواهد کرد. ولی خانم برادوس، طبیعتا هیئت ایرانی هم ناآگاه نیست از خواسته‌های حداکثری آمریکایی‌ها. آیا فکر می‌کنید ممکنه واقعا پشت درهای بسته امتیازاتی تهران داره میده که الان بر ما مخفی است و در حدی باشند که دونالد ترامپ رو راضی بکنه؟ سخته، به خاطر اینکه خب چه امتیازاتی ممکنه داشته باشه پشت پرده اون جمهوری اسلامی که ما میشناسیم و ترامپی که تا شناختی که از شخصیتش تا الان داشتیم اینه که جمهوری اسلامی ممکنه دوباره بره به طرف همون برنامه‌هایی که قبلا هم سعی کرده که اینجوری ترامپ رو تعریف کنه که یک بازرگان من وعده وعیدهای بازرگانی تجاری و منافع اقتصادی بهش میدم و برای یک مدتی که در قدرت هست، این 3 سالی که هست، بتونم یک توافقی رو باهاش که موقت خواهد بود انجام بدم، بعد خب اون توافق رو مطمئنا قبول نخواهم کرد. این تنها چیزی که میشه در نظر گرفت جمهوری اسلامی یک همچنین آفری یا همچنین پیشنهادی رو به ترامپ بده، ولی هر پیشنهادی رو بده این خیلی سخت خواهد بود که ترامپی که الان بعد دنبال یک پیروزیه، ترامپ میخواد این موضوع هسته‌ای، موضوع جمهوری اسلامی رو به عنوان یکی از پیروزی‌های خودش در منطقه نشون بده و برای همین هم هست که این همه نیرو رو کشونده اون طرفی که جمهوری اسلامی رو محاصره کرده. قبلا در برنامه شما گفته بودم که تمام فشارهای اقتصادی رو وارد کنه، جمهوری اسلامی رو تنها راهی که داره نفس میکشه از اونجا خفه کنه و اجازه نفس کشیدن به این سیستم رو نده تا مجبورش کنه که تسلیم بشه بدون استفاده از سلاح گرم. و الان که به این مرحله رسیده اینجاست که اگر قبول نکنه اون سلاح گرمش و اون نیروها رو استفاده خواهد کرد، استفاده‌ای که به تغییری که در داخل سیستم جمهوری به نظر من ترامپ دنبالشه برسه. اون تغییر سیستم رو چرا من میگم؟ به خاطر اینکه فکر کنید برای اولین باریه که ما از ترامپ در مورد رژیم چینج داریم، تغییر رژیم داریم میشنویم و این بعد از نشستش با نتانیاهو بوده. ترامپی که همیشه حرف ما این بوده که آمریکا از سخنان مارکو روبیو، سخنان سیاستمداراش همیشه گفتن حمله میکنیم ولی برنامه بعد از حمله رو نداریم، موضوعی که همیشه مبهم بوده برای آمریکایی‌ها. ولی الان که به نظر من اگه تحلیل کنیم چرا در مورد تغییر رژیم الان داریم میشنویم، شاید اون نشستی که با نتانیاهو داشته، برنامه‌ای که نتانیاهو روی میز گذاشته، این رو برای ترامپ یک آفری داده که بعد از حمله چه نتیجه‌ای رو از این حمله خواهد داشت. اگر این آفری که روی میز هست رو در نظر بگیریم، ترامپ به چه آفری رو، چه پیشنهادی رو قبول خواهد کرد؟ پیشنهادی که ایران کاملا استیبل باشه، امنیت ثباتش حفظ بشه، ثبات منطقه‌ای حفظ بشه، وارد یک جنگ طولانی مدت نشه. برای همین هم هست من احتمال این رو زیاد می‌بینم که آفر یا پیشنهاد اسرائیل یک پیشنهاد باشه تغییر در داخل رژیم باشه، تغییر در داخل سیستم رژیم باشه و یک آفری باشه که ترامپ قبول کنه. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از ژنو سوئیس. همزمان با مذاکرات امروز تهران و واشنگتن، گزارش‌های رسیده از ایران نشون میده مراسم 40 بسیاری از معترضان کشته شده زیر فضای امنیتی سنگین برپا شده. از جمله در شهر آبدانان ماموران امنیتی در مراسم علیرضا سیدی به حاضران شلیک کردند. بنابر گزارش‌ها بعد از اینکه مردم در گورستان مورد حمله نیروهای امنیتی قرار گرفتند، شماری از آنها کشته و زخمی شدند.
ساعتی پیش اما رهبر جمهوری اسلامی دوباره اعتراضهای اخیر رو فتنه خوند و کشته شده ها در جریان این اعتراضات رو به 3 دسته ماموران امنیتی، رهگذر عادی و فریب خورده ها تقسیم کرد. علی خامنه‌ای در این حال با اشاره به حضور نظامیان آمریکا در آبهای منطقه گفته خطرناکتر از ناو سلاحیه که به گفته اون میتونه اون رو به قعر دریا بفرسته. خامنه‌ای در واکنش به هشدارهای ترامپ گفته قوی‌ترین ارتش جهان هم ممکنه چنان سیلی بخوره که نتونه از جا بلند شه. همکارم مرتضی کاظمیان از لندن با ماست. مرتضی، میخوام با این اعتراضات و واکنش‌های خامنه‌ای به اونها شروع بکنم. به نظر نمیرسه که اصلا هیچ مشروعیتی برای معترضان قائل باشه، یعنی میگه یا اونها از عاملان جمهوری اسلامی بودند یا رهگذر بودند و یا گول خورده. البته اشاره کنم یک بخش مهمی از کشته شدگان رو هم کسانی توصیف میکنه که یا کودتاچی بودند یا مفسد بودند و یا کسانی که اهل فتنه بودند و اینها به تاکید خامنه‌ای میگه به درک واصل شدن. به تعبیری بخش عمده‌ای از کسانی که کشته شدن از نگاه خامنه‌ای کسانی هستند که به درک واصل شدن و اساساً برای او اهمیتی نداره. صحبت‌های امروزش در رابطه با کشتار دیماه واقعاً پرده برداری مجدد بود از رویکرد و خوی غیر انسانی یک دیکتاتور. چرا؟ چون جدای از این بخشی از کسانی که کشته شدن و اونها رو چون به تعبیر او کودتاچی مفسد بودن یا فتنه‌گر کاملا کشته شدنشون رو مفروض گرفت و بدون مشکل، حتی در مورد کسانی که به تعبیر او گذران بودن بدون گناه بودن، جالبه که خامنه‌ای تصریح کرد که اینها چون در یک فتنه کشته شدن، گلوله از هر طرف که آمده باشه طبیعتا مسئولیتش با دشمنه. به نوعی خامنه‌ای پذیرفت که نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی رهگذران و شهروندان حتی بیگناه و کسانی که حتی پا به خیابان به عنوان معترض نداشتن رو هم هدف قرار دادن. اما مثل خلخالی در ابتدای انقلاب که تاکید کرد کسانی که کشته شدن اگر بیگناه بودن به بهشت میرن، اساسا برای خامنه‌ای مهم نیست جان انسان ها و واقعا رویکرد غیر انسانیش قابل توجه بود. جدای از این نکته، توصیه او و تاکیدش به نهادهای امنیتی و قضایی جمهوری اسلامی که همه کسانی رو که دارن همکاری میکنن، هماهنگی میکنن و حتی به تعبیر او همصدایی میکنن با دشمن، با اینها برخورد کنن، تعقیب کنن، مجازاتشون کنن، نشون داد که اون رویکردی که خامنه‌ای و اون مشت آهنینی که در پیش گرفته از 18 و 19 دی ماه همین مسیر رو داره به صراحت ادامه میده و به دنبال انسداد و اختناق بیشتر در فضای سیاسی، قلع و قم مخالفانه، همون چیزی که در سرکوب معترضان در مراسم 40 در آبدانان شاهد بودیم، در نقاط دیگر کشور، حتی یک روستا در ایلام هدف برخورد نیروهای امنیتی قرار گرفته و اینها همه از اون وضعیت اسفباری گزارش میده که مسئول و متولی اصلی او خب علی خامنه‌ای هست که فرمان کشتار رو داد و داره اون رو همچنان تعقیب میکنه. در مورد این رجزخوانی‌های نظامی چطور شرایط رو می‌بینی؟ برای اینکه در عین حالی که ناو دوم آمریکا هم داره به منطقه اعزام میشه، به نظر میسه که خامنه‌ای ژتون‌هاش رو روی این قمار نظامی داره 2 برابر میکنه. ببین، این بخش از صحبت‌های خامنه‌ای نشون داد که او جدای از این که رویکرد غیر انسانی داره، اسیر همون توهمات آخرالزمانی خودش و اون رویاهای ایدئولوژیکش یا برآوردهایی است که هیچ نسبتی با واقعیت نداره و فراتر از اون اساساً نشون میده که خامنه‌ای دغدغه منافع ملی نداره. ایران و تمامیت ارضی و منافع ایران برای او ذیل ایدئولوژیش تعریف میشه. به همین دلیله که استناد کرد به اون نقل قولی از امام حسین که گفت که کسی مثل من با یزید بیعت نمیکنه. خامنه‌ای خودش رو در موقعیت امام حسین قرار داد و به تعبیر او حالا او قرار نیست با ترامپ بیعت کنه. البته اینکه کس دیگری از جمهوری اسلامی بیعت خواهد کرد با ترامپ، طبیعتاً مثل همیشه برمیگرده به اون دایره‌ای که خامنه‌ای مسئولیت گریزی از خودش نشون میده، مسئولیت پذیر نیست و توپ رو میاندازه به زمین دولت‌ها. هرچند که من جزو کسانی هستم که با اطمینان معتقدم که توافقی بین تهران و واشنگتن به دلایل مختلف رخ نخواهد داد، از جمله مطالبات حداکثری دولت ترامپ و اون رویکردهای سختگیرانه و توهمات و پروژه‌های امنیتی موشکی
اتمی جمهوری اسلامی. اما جدای از این بخش جالبه که حتی رجزخانی کرد، گفت که امریکا ناوهاش رو راهی منطقه کرده، اما این ناوها رو میشه به نوعی به قعر دریا فرستاد و حریف باید بدونه که این وضعیت وجود داره. به نوعی خامنه‌ای داره رجزخانی میکنه، مثل حاجی زاده، مثل سلامی، مثل دیگر فرماندهان ارشد سپاه پاسداران که در جنگ 12 روزه کشته شدن، داره همون رجزخانی ها رو تکرار میکنه، چه با انگیزه انرژی بخشی یا روحیه بخشی به نیروهای حامی حکومت، نیروهای امنیتی نظامی، یا بر اساس اون توهماتی که داره. اما در هر حال تفاوتی نمیکنه. این رویکرد او که حاضر به مذاکره و مصالحه، حاضر به توافق با ایالات متحده نیست، طبیعتا یک رویکرد غیر ملی است و بلکه ضد ملی، و به این معناست که با اطمینان میشه گفت اگر جنگی رخ بده، که به عقیده من به احتمال خیلی زیاد این اتفاق رخ خواهد داد، مسئولیت اصلی او با علی خامنه‌ای است، کسی که بسترساز جنگ بوده به دلیل پروژه های موشکی، اتمی و منطقه‌ایش، و البته به دلیل همین سرکوبگری که در داخل ایران داره ایجاد میکنه. و خیلی طنزآمیز و خیلی قابل تأمله که امروز خامنه‌ای مدعی شد که این آمریکاست که داره مشکلات اقتصادی، اجتماعی و سیاسی است و نیمی از مردم آمریکا اساساً خواهان این دولت نیستند، و بی‌اعتنایی نشون داد به خواست اکثریت مردم ایران برای تغییر و گذار از جمهوری اسلامی. ممنونم از تو همکارم مرتضی کاظمیان از لندن با ما. مسیح علی نژاد فعال حقوق بشر میگه فردا اینجا در ژنو علیه دعوت شورای حقوق بشر سازمان ملل از مقامات جمهوری اسلامی اعتراض میکنه. خانم علی نژاد در شبکه اکس نوشته حکومت ایران با کشتار ده‌ها هزار غیر نظامی حالا واجد شرایط نقش مشورتی در حقوق بشر شده و این توهینی آشکار به همه شهروندان کشورهای دموکراتیکه. این اعتراض در حالیه که نماینده جمهوری اسلامی افسانه نادیپور از امروز در کمیته مشورتی شورای حقوق بشر حضور داره و هفته آینده کاظم غریب‌آبادی در شورای حقوق بشر سخنرانی میکنه. این اعتراضات در حالی که هیلل نوئر مدیر اجرایی دیدبان سازمان ملل هم با راه اندازی یک کارزار آنلاین خواهان جلوگیری از حضور مقامات جمهوری اسلامی در نهادهای حقوق بشری سازمان ملل شده. خود مسیح علی نژاد روزنامه‌نگار و فعال سیاسی از همینجا در ژنو به ما پیوسته. خانم علی نژاد، این الان چندمین بار هستش که بخش بزرگی از فعالان حقوق بشر بسیار معترض هستند به اقدامات اینچنینی سازمان ملل که اون هم در چنین موقعیتی که جمهوری اسلامی قتل عامی در داخل کشور کرده اونها رو در یک نهاد حقوق بشری دعوت میکنن. این چه معنایی داره؟ چقدر دهنکجی هست به جامعه معترض ایرانی؟ ببینید، من امروز در سازمان ملل بودم. فردا برنامه‌ای که اینجا دارم در جنیوا سامیت هست و مقر سازمان ملل نیست. امروز با همراه هیلل نوئر دبیر کل دیدبان سازمان ملل توی مقر سازمان ملل حضور پیدا کردیم برای همین که اعتراضی که مردم ایران امضا کردن برای حذف آقای عراقچی که منجر به حذف ایشون شده رو تغییرش دادیم برای حذف چهره‌های بعدی که الان دعوت شدن به سازمان ملل. درست میگین، این دهنکجی فقط به مردم ایران نیست، دهنکجی به مردم ایران و معترضان هست. اما آنچه که امروز در سازمان ملل گفتم رو تکرار میکنم، این اتفاقا دهنکجی و بی احترامی به خود ملت اروپایی است، به خود ملت کشورهای آزاد و دموکراتیکه. چراش رو براتون توضیح میدم. ببینید، الان وقتی یک زنی که در صدر یک حکومتی قرار داره که میگه صدای زن، آوازش مرد رو تحریک میکنه، باید اینجا به غربیا اینو گفت که شما داره به توهین میشه به شعور خود شما که نمایندگان شما در سازمان ملل در واقع دارن حکومتی رو به رسمیت میشناسن که باور دارن شما مردان قوی نیستید، در برابر صدای زن تحریک میشید. ما باید این رو جا بندازیم که در واقع این فقط برای مردم ایران بد نیست، این توهین به شخصیت شما اروپایی است که از این به بعد یک حکومت ضد زن، یک حکومت تروریست مسئولیت پیدا کرده که مراقب اجرای حقوق بشر و حقوق زن در کشورهای اروپایی بشه. در واقع ما باید سرنوشت خودمون رو گره بزنیم به کشورهای غربی، چون اینجا توی این نشستی که من امروز تو سازمان ملل بودم، سفیر سازمان ملل، سفیر کانادا در سازمان ملل، سفیر اسرائیل در سازمان ملل حضور داشت. کسانی بودن که حامی هستن چون روابط دیپلماتیک ندارن با جمهوری اسلامی. برای همین با صدای بلند
حمایت کردن، حضور داشتن، با قاطعیت خواستار حذف جمهوری اسلامی از همه جا هستن. اساساً معتقد به این هستن که رفتار جمهوری اسلامی واقعا رفتار تروریستی و داعشی و باید با اونها برخوردی سزاوار و شایسته یک حکومت تروریستی انجام بشه. ولی ما باید بریم سراغ کشورهای دیگه مثل آلمان، فرانسه، سوئد، هلند، کشورهایی که خیلی یواشکی و زیرزیرکی میگن ما محکوم میکنیم، ما در واقع بیانیه‌های خیلی قوی از اونا میبینیم ولی عملاً کاری نمیکنن. من اینجا تو سازمان ملل آقای فرداد عزیز تمام در واقع چهره‌های جمهوری اسلامی رو دیدم، کسانی که با کیپ‌های برند گوچی، روسری‌های گران قیمت برندهای غربی تو راهروهای سازمان ملل دارن راه میرن و دارن از جمهوری اسلامی دفاع میکنن با یک لبخند بزرگ و گشاد روی لبشون. و بخشی از اونها کسانی هستن که در غرب زندگی میکنن، انگلیسی خوب صحبت میکنن. مثل زمانی که راه دور نریم، همین الان هم نایاک اعلام میکنه که ما مخالف حمله به سایت‌های هسته‌ای به سران جمهوری اسلامی هستیم و باید درهای دیپلماسی رو باز گذاشت. ما باید خطابمون به اون افراد هم باشه که دارن الان لابی میکنن تا این مذاکره در جریان باشه. اینجایی که من هستم عراقچی هست، آمریکایی‌ها هستن و این مذاکره دارن میبرن جلو. ما وظیفه داریم اروپایی‌ها رو متحد بکنیم که در واقع این مذاکره رو بهش خط پایان و بطلان بکشن. حالا بعضی اوقات هستش که یک کشوری سکوت میکنه یا یک نهادی سکوت میکنه که همونم خیلی اوقات مورد انتقاده، ولی در مورد سازمان ملل به شکل به خصوص فزاینده‌ای به نظر میرسه که کاملا برخلاف جهت اتفاقاتی که در ایران در جریانه بعضی اوقات اقدام میکنن. مثلا همون بیانیه، میدونم که حالا به طور روتین هست، اما بیانیه‌ای که دبیرکل سازمان ملل برای پیروزی انقلاب اسلامی داد به مقامات جمهوری اسلامی، الان دوباره دعوت از مقامات جمهوری اسلامی در اینجا در ژنو در سازمان ملل چه هست؟ وقتی باشون پشت کریدورها صحبت میکنید توجیهشون چه هستش که در چنین شرایطی که اینقدر ایرانیان داغدار هستن از مقامات جمهوری اسلامی دعوت میکنن در چنین نهادهایی شرکت کنن؟ توجیهات مضحک، توجیهات مسخره‌ای که هیچ خریداری در واقع فضایی که الان ما توش حاکم هستیم نداره. نه فقط مردم ایران، برای مردم ونزوئلا که امروز اینجا بودن، برای مردم کشورهای دیکتاتوری که اساساً اینجا همه یک حرف واحد رو زدن که من اونو براتون تکرار میکنم. ممکنه خیلی فکر کنن زبان دیپلماتیک نیست، خیلی رادیکاله، حمله بکنن که مسیح زبان دیپلماتیک نداره، ولی در سازمان ملل باید تخته کرد. سازمان ملل یک جوک مضحکه. این سازمان که بر اساس در واقع اون استانداردهایی که توجیه میکنن، ما یک استانداردی داریم که باید به رهبر کشورها برای بنیان گذاشتن حکومتشون تبریک بگیم، اون استاندارد کجاست که بیانیه رسمی نمیدن وقتی که 40,000 نفر کشته میشن؟ اینجا تمام کسانی که حضور پیدا کردن از کشورهای دیکتاتوری اعتقادشون این هست که سازمان ملل اساساً در کنار دیکتاتورها ایستاده. دبیر کل سازمان ملل مشخصا شخص ایشون در کنار قاتلان و تروریستا ایستاده. بنابراین و خیلی محکم و خیلی رادیکال برخورد کرد با اونها. مگه میشه که ما بشینیم بگیم استاندارد اینه که تبریک بگیم، ولی از اون طرف وقتی که 40,000 نفر کشته میشن، وقتی به بیمارستان ها حمله میشه، تیر خلاص میزنن، ناگهان استانداردها میره در حاشیه. ببینید یک زمانی اگر یادتون باشه بسیاری از در واقع فعالان داشتن این رو تکرار میکردن که ما باید دیپلماتیک برخورد بکنیم، حمله نظامی نباید صورت بگیره. الان همه دارن تکرار میکنن که حمله نظامی تنها گزینه پیش روی مردم ایران هست که از شر این حکومت تروریست نجات پیدا کنه. حتی نسرین ستوده از داخل ایران داره با شجاعت مطرح میکنه این رو. من فکر میکنم اینجا هم ما تعارف رو باید بذاریم کنار. هی بیان جلسه پشت سر هم تو سازمان ملل بذارن، هی بیان مثلا بیانیه بدن، دوباره بیان همه. من واقعا دلم امروز گرفت وقتی نگاه کردم دیدم کوثر افتخاری با یک چشمش که بیناییش از دست داده گریه میکنه وقتی این در واقع سیما مرادبیکی وقتی با گلوله‌ای توی دستش تو سازمان ملل مواجه میشه با این کسانی که از جمهوری اسلامی اومدن، با بغض گریه‌شو در واقع تنها چیزی که داره خشمش همینه، گریه خشمشه، هیچ کاری نمیتونه بکنه. ما در برابر اینا مسئولیم، باید زبان رادیکال داشته باشیم و باید همه اونایی که تو سازمان ملل رفتن شهادت دادن
الان وایستن و بگن این سازمان ملل داره از یک جنایت حمایت میکنه و تحریمش بکنن. ما نمیتونیم بگیم این یک سازمانی هست، یه سازمانی که وجود داره و ازش استفاده بکنیم. الان باید مشخصا تمام فعالان مدنی مشخصا یقه دبیرکل سازمان ملل رو بگیرن، برای که از یک جنایت حمایت کرده. و اینم تاکید بکنم، من امروز توی مقر سازمان ملل گفتم که در اروپا ما میبینیم زبان اروپایی داره تغییر میکنه، ولی 7 سال طول کشید تازه بگن سپاه تروریسته. نتیجهش چی شد؟ 40,000 کشته. این کسی که الان نماینده‌ای که میاد عکس خامنه‌ای رو پاره میکنه خیلی زیباست، ولی باید بهشون بگیم در کنار پاره کردن عکس خامنه‌ای باید عکس مسعود پزشکیان رو پاره کنیم. کاری که امروز خودم انجام دادم. عکس حسن روحانی رو باید پاره بکنیم. چرا؟ چون اینا الان فکر میکنن اروپایی‌ها با ما همراه شدن با پاره کردن عکس خامنه‌ای، یا مثلا حالا اگر خامنه‌ای رو هدف قرار بدن حل. نه، اتفاقا درهای دیپلماسی باید به روی کسانی که به اسم مادریتر اینجا میگن ریفورمیستا، اصلاح طلبها بسته بشه و تنها راهش اینه که همه فعالان مدنی رو تاکید بکنن که سازمان ملل در کنار جنایتکارها ایستاده و دبیر کلش رو مشخصا مورد هدف قرار بدن که داره با قاتلانی که دستشون به خون آلوده است دعوتشون میکنه و بهشون تریبون میده. ممنونم از شما. مسیح علی نژاد، روزنامه‌نگار فعال سیاسی از همینجا در ژنو سوئیس بود. بیننده ویژه برنامه 24 هستید از ژنو. همزمان با برگزاری مذاکرات ایران و آمریکا در این شهر، جمعی از ایرانیان مقابل مقر سازمان ملل متحد تجمع اعتراضی برگزار کردند و اعلام کردند مذاکره با جمهوری اسلامی به عنوان حکومتی که شهروندانش رو میکشه نباید انجام بشه. بخشی از نظرات این تجمع کننده ها رو با هم بشنویم. شما اونجا تیر میخورید و ما اینجا میمیریم. صداتون هستیم تا آخرین لحظه. جمهوری اسلامی به سقوط محکومه، چه با مذاکره چه بی مذاکره. مهم اینه که انقلاب تو سر مردم ایران، تو مغز مردم ایران اتفاق افتاده. امروز ما ایرانیان مقیم سوئیس در شهر ژنو مقابل مقر سازمان ملل تجمع کردیم با مخالفت با حضور عراقچی وزیر امور خارجه جمهوری اسلامی و دیدارش با هیئت آمریکایی آقای ویتکاف و آقای کاشنر که امیدواریم اینها نتونن به توافق برسن و اینکه از دولت‌های خارجی می‌خوایم که به ملت بزرگ ایران کمک کنند که از شر این رژیم سفاک و خونخوار و جنایتکار آزاد بشن. خود همکارم مهران عباسیان که این گزارش رو تهیه کرده همینجا در روبروی سازمان ملل، مقر اروپای سازمان ملل به ما پیوسته. این اعتراض ها رو که گزارشش رو تهیه کردیم بخشش رو دیدیم. پیش از اونم داشتم با مسیح صحبت می‌کردم چقدر واقعا تمام این فشارها چه در داخل کریدورهای سازمان ملل و نهادهای مربوطه مثل کارهایی که هیلل نوئر یا مسیح علی نژاد میکنه، چه اینجا در خیابان‌های سوئیس در ژنو تاثیر میذاره به نظرت روی پاسخگو کردن نهادهای مثل سازمان ملل که میزبان مقامات جمهوری اسلامی میشن؟ خب فرد تاثیرگذار هست. همیشه نمایندگان پارلمان کشورهای اروپایی به مردم میگن تجمع‌های شما، این اعتراض شما حتما میرسه به گوش دولت‌ها و خودشون دارن در واقع دعوت میکنن که این تجمعات برگزار بشه تا اونا حتی در پارلمان، در دولت‌ها بتونن صداشون براتر باشه. دوشنبه قرار بود عباس عراقچی خب همینجا بیاد در روز آغاز در واقع جلسه شورای حقوق بشر که بوده 1 ماه تا آپریل ادامه داره. روز اولش قرار بود سخنرانی کنه و خب معلومه این فشارها و فشارهایی که هیلی نوئر گذاشت روی سازمان ملل اسمش رو راحت خط زدن. اونم در چه زمانی قراره بیاد اینجا صحبت کنه؟ زمانی که بیش از 36500 نفر در ایران قتل عام شدن، کشته شدن. برای جلسه شورای حقوق بشر که قراره در مورد حقوق بشر در دنیا صحبت بشه، وزیر خارجه کشوری بیاد که اینجا امروز مردم اون حکومت قاتل نام می‌بردن و میگفتن مذاکرات برای اونها هیچ تفاوتی نداره، چه با آمریکا جمهوری اسلامی مذاکره بکنه چه نکنه، اونها این مذاکره رو قبول ندارن، چون در واقع رژیم جمهوری اسلامی رو
یک حکومت مشروع نمیدونن. برای همین تاثیر میگذاره. نمایندگان کشورهای مختلف وقتی از اینجا رد میشن دونه دونه میان از اینا، بعضیشون میان کنجکاون و میان میپرسن. و امروز خیلی جالب بود، اواخر تجمع اوکراینی ها هم اومدن به ایرانی ها اضافه شدن. میدونیم که الان اوکراینی ها مخالف جمهوری اسلامی هستند، در خیلی از تجمعات میان سخنرانی میکنن و اشاره به پهپاد شاهد دارن که در واقع مردم رو هدف قرار میده و اشاره به این دارن که اگه جمهوری اسلامی نمونه مطمئنا چنین پهپادهایی به روسیه داده نمیشه و اونا کشورشون در امنیت بیشتری خواهد بود. ولی برای خیلی‌ها کلافه کننده شاید این باشه که میگن خیلی خب ما این تظاهرات رو میکنیم، این فعالیت‌های مدنی رو انجام میدیم، بعضی اوقات هم به یک نتیجه ملموس نسبی میرسیم، مثل همین خط زدن اسم عراقچی از مدعوین، ولی بعد دوباره می‌بینیم یک نماینده دیگر جمهوری اسلامی رو جایگزین می‌کنن. یعنی به نظر میاد که راهکار اساسی هیچ موقع سازمان ملل پیدا نمی‌کنه. یک امتیازات محدود نسبی، یک موقعیتی براش پیش میاد میده برای اینکه فقط از اون بحران عبور بکنه. دقیقاً دیگه 401 ما همینو داشتیم دیگه. امیر عبداللهیان رو همینجا دعوت کردن، اومد سخنرانی کرد، همون سوالی که من ازش پرسیدم و گفت کسی کشته نشده. اما احساس میکنم این بار رویکرد کشورهای اروپایی مخصوصا کمی متفاوته. یعنی مثلا از سوئد و هلند بگیر یک مقدار صریح‌تر نسبت به گذشته دارن صحبت میکنن. شما رویکرد پارلمان اروپا رو داشتید، عکس خامنه‌ای و نماینده ایتالیا اومد آتش زد. شما طی سالهای گذشته چنین رویکردی از نماینده پارلمان یا دولت‌های کشورهای مختلف نمیدید. اما برای قرار گرفتن سپاه هم پاسداران هم همینطور دیگه. 401 دقیقاً پارلمان اروپا اومد قطعنامه 11 ماده‌ای رو تصویب کرد، اما کشورهای مختلف دنبال نکردن. اما این بار دیدید ظرف یک ماه همه کشورها به یک تفاهم رسیدن که سپاه پاسداران رو در لیست تروریستی اتحادیه اروپا قرار بدن. اما خب این سازمان ملل و میخواد کاراشو با دیپلماسی در واقع حل کنه. اینی که میگه به نظرم نکته مهمی است، چون ما داریم به سازمان ملل اشاره میکنیم ولی خارج از اون در نهادهای دیگه مثل اتحادیه اروپا خود کشورهای اروپایی جدا جدا، به خصوص شاید در صدرش آلمان، دیگران هم الان دارن دنبال میکنن، فرانسوی ها، سوئدی ها، به نظر میسه که زبانشون کاملا متفاوت شده به خصوص اواخر در مقابل جمهوری اسلامی. دقیقاً دیگه. آخه سردمدار در واقع این گفتگو دیپلماسی میتونیم بگیم سازمان ملل دیگه. سازمان ملل میخواد همچنان این راه گفتگو رو باز بذاره و فکر میکنه از این راه گفتگو میشه به یک دیپلماسی یا یک ایجاد حقوق بشر در اون کشور رسید. اما خب جمهوری اسلامی نشون داده که طی سالهای گذشته چنین چیزی نمیتونه در اون کشور بیاد. ما دوره‌های مختلف داریم، یعنی این فقط در واقع در دی ماه گذشته نبوده. ما از اوایل عمر جمهوری اسلامی تجمعات، اعتراضات مختلف رو داشتیم و همش هم با خشونت پاسخ داده شده، همش با گلوله پاسخ داده شده. تجمعی هم که امروز اینجا شکل گرفت رو به سازمان ملل اینه که چرا باید دعوت بشه از کسانی که دستشون به خون اون مردم اون کشور آلوده است اینجا بیان و بخوان درباره حقوق بشر صحبت کنن. چرا اونها پاسخگو نمیشن؟ به تظاهرات اشاره کردی، خودت در تظاهرات مختلف بودی در این روزهای گذشته، گزارش‌هایی هم از شهرهای دیگر در ایران اینترنشنال داشتیم، از تورنتو بگیر تا لس آنجلس تا پیروز در مونیخ. خیلی اوقات که تظاهرات محدودی برگزار میشد ایرانی‌ها میگفتن که ما نمیدونیم واقعا چقدر صدامون در جهان شنیده میشه. الان به نظر میسه که اون فضا عوض شده. مثلا سناتور لیندزی گرام رو دیدیم در مونیخ میگفت من هیچ موقع ندیده بودم 250,000 نفر آدم من رو بشناسن. طرفای اروپایی هم به نظر میرسه که دیگه جلب توجهشون الان زیاد شده بر اعتراضات، نه فقط اونهایی که در داخل ایران صورت میگیره بلکه معترضانی که در بیرون از ایران هم دارن صدای هموطنانشون رو منعکس میکنن. دقیقاً ما خودمونم ندیده بودیم. یعنی الان چندین سال ما تجمعات مختلف میریم، شاید کمتر کسی فکر میکرد فرداد بعد از 1401 بعد از جنبش زن زندگی آزادی باز همچنین تجمعاتی ما شاهدش باشیم، مثلا در خارج از کشور. و شاید یک همبستگی شکل گرفته. من تو تجمعات سوئد اعلام کردم، خیلی برگزار کنندگان خیلی راحت گفتن شما چه میگید شاهزاده رضا پهلوی، چه میگید رضا پهلوی، بیایید که از این جمهوری اسلامی بخوایم ما عبور کنیم. و این همبستگی رو داریم میبینیم. بعضیشون اصلا پادشاهی خواه نیستن ولی شرکت میکنن برای اینکه این همبستگی رو بخوان نشون بدن. ممنونم از تو همکارم مهران عباسیان اینجا روبروی مقر اروپایی سازمان ملل متحد در ژنو سوئیس. ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب هم بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.